دوام پند و حکمت ها از کتاب الهام از پند بزرگان، مؤلف مراد سیدعلی مزاری. هر کسی از کبر بالاتر نشست، آن زمان او کاسه صبرش شکست. گاه گاه گیری به دستت تو کتاب، سوی مکتب گرد روان تو با شتاب. دولت ما را بدان فرزند خوب، چشمه دانش ما باشد کتب. سخنسر را در این محفل جای نیست، نگر بر بینوا فرزند بای نیست. بلند پروازی زیبد بر عقابان، بدان پرواز به انسان غیر امکان. شخص دانا را دلش دریا بود، قطعه خورد نزد چشم دنیا بود. گناه کردی بپرس عذر و بشویش، اگر خوشروی گلی یابی ببویش. هنرجوی را همیشه کار حلال است، هنر با شخص تنها دان دوبال است. نگردد دوست به هم آن مهر و کینه، برآیند همچو دود از قعر سینه. ظرف پرباب را به دست گیر و بشین، گل اگر زیبا ببینی خیز و چین. مردی و محبت و وفا هر سی یکند، دل داری اگر به هر سیش مهر ببند. عقل داری راهی راست کن انتخاب، بینوا همراه گیری کاری ثواب. از همه دانم که بیشتر کیست عزیز و معتبر، اول است دانم خدا پیغمبران و بعد پدر. جای ابله نیست دان میدان کار، نان قاق باشد ورا و کنج غار. بی عمل را اهل دین سازند جدا، هیچ گاهی نشنوند از وی صدا. تیره جسته هیچ ناید باز پس، گردگه سازی ورا تو با هوس. عمر غنیمت از ورا دوستش بدار، در رهی پست و بلند گیرش قرار. خاموشی اولا بدان در روزگار، کاری تو این لحظه می گیرد برار. ای که می گویم پسر غمخوار باش، روز شبها دائما در کار باش. نرم نرم گیری نفس در کارزار، لحظه چند کاری تو گیرد برار. دوستان را کار در افزایش بود، ریشه آن دان که در خواهش بود. معرفت ناکی نشانی عالی است، بینوا را کیسه‌اش دان خالی است. دولتت پاینده بادا گر تو میخوانی نماز، مردمی اطراف را گردانی از خود سرفراز. بلند پرواز کن در چرخ گردون، در این کار تو جگرها میکنی خون. بلندانه ای پسر تو حرف فاضل، بگوید حرف خوش تو گرد قائل. تو با چشمی خرد اطراف نگاه کن، چو خصم بینی بکش خود را پناه کن. با زبانی شیرین و اندیشمند، حرف زند آن دوست تو بسیار نخند. دلی پاکی تو دریا را بماند، شود مطرب سرودی خوش بخواند. تو آتش را ز خردی خاموشش کن، چو پهن گردد خراب سازد جهان را. هر نیاز خود تو داری گر نهان، فاش گردد می شود کارت گران. بزرگ گردی تو با عقل و ذکاوت، تو از آن یابیش چندین حلاوت. بر مرادی خویش دوست همراه کنی، کم بضاعت را خیالی شاه کنی. از پدر استاد خود بالا بدان، گر پدر خوب است ورا اعلا بدان. تو را در صف ببینم خیلی شادم، همه مهر و وفا را بر تو دادم. تو نگاه کن چار سو با چشمی باز، چشم پوش و بی سبب چار سو متاز. آبروی خواهی بگیر پند و نصیحت بیشتر، بهر فردایی حیاتت سختر بند تو کمر. پشت سر کن ناخوشی آید اگر، ناخوشی ها پیش آرد چند خطر. تا توانی از زنان دوری بجوی، حرف دل زنهار به ایشان مگوی. تا توانی از زنان دوری بجوی، حرف دل زنهار بر ایشان مگوی.
ابلهان را کار فرمودن خطاست، دان که ابله رو برویت چون بلاست.